الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات بسیار خوبی را آرزو میکنم و امروز هم برنامه دیگری از سلسله برنامه خطاهای رایجی که در باور و اعتقاد مردم، همچنین در رفتار مردم، همچنین در امور اجتماعی وجود داره و امروز میخوام در مورد خطاهای رایجی که در بعضی از عبادات وجود داره، مخصوصا عبادات بسیار معروف و مشهوری مثل وضو گرفتن، نماز خوندن و بقیه عبادات رو هم خواهم گفت. ابتداء در مورد خطاهای رایجی که در مورد وضو هست، به خاطر اینکه ببینیم چه چیزی خطا و اشتباه هست و چه چیزی درست است، ابتداء میرم سراغ اینکه خود وضو چگونه است. خداوند در قرآن کریم به ما دستور داده است که و اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. خیلی خلاصه تموم کرده این رو و در یه آیه کوتاه و مختصر فرموده از اگه کسی از شما خواست که نماز بخونه این وضو رو انجام بده، اینکه صورتش رو بشوره، دستاش رو با آرنج بشوره و مسح سر کنه و پاها رو بشوره. این خلاصه وضو هست. اما در سنت پیامبر علیه السلام ببینیم چگونه بوده است. پیامبر چگونه وضو گرفته است. همونطوری که میدونید سنت مبین قرآن هست، یعنی سنت اومده که قرآن رو برای ما شرح بده و این آیه‌ای که در مورد وضو بود کلیات و ارکان وضو رو بیان کرد. اما خود اصل وضو که شیوه گرفتن و کیفیت وضو رو از حدیث پیامبر میگیریم. حدیث متفق علیه هست که حدیثی است معروف که حضرت عثمان بن عفان از پیامبر اکرم علیه السلام روایت کرده. میگه دعا بوضوء فتوضا، میگه پیامبر گفت که آب براش بیارن که وضو بگیره. وضو گرفت، این گونه وضو گرفت. میگه فغسل کفیه 3 مرات، 3 بار دستشو شست. ثم مضمض، سپس آب به دهن زد و استنثر، و آب رو بیرون داد، یعنی دهان رو آب رو مزمزه کرد و اون رو بیرون زد. ثم غسل وجهه 3 مرات، 3 بار صورتش رو شست. و استنثر یعنی در اصل یعنی آب به بینی زد، استنشاق و استنثار، این که آب به بینی میزنه بعد میاد بیرون. 3 بار صورتشون رو شستن. ثم غسل یده الیمنى الی المرفق 3 مرات، 3 بار دست راست رو شستن تا آرنج، یعنی همراه با آرنج، و سپس دست چپ رو همراه با آرنج. ثم مسح رأسه، پیامبر مسح رأس کردند. ثم غسل رجلیه الیمنى الی الکعبین 3 مرات، 3 بار هم پای راست رو تا کعب پا تا قوزک پا شستن، یعنی همراه با قوزک پا. سپس میفرماید غسل الیسری مثل ذلك، پای چپ رو هم همچنین. ثم قال رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، حضرت عثمان میگه پیامبر رو دیدم که توضأ نحو وضوء هذا، وضو گرفت این گونه که من الان وضو گرفتم. من پیامبر رو دیدم که این گونه وضو گرفتند. ثم قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من توضأ نحو وضوء هذا ثم قام فركع ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. اگه کسی این وضو رو گرفت، پیامبر فرمود هر کسی این گونه وضو بگیره، سپس بعد از اینکه وضو گرفت 2 رکعت نماز بخونه، در این 2 رکعتی که نماز میخونه حواسش پرت نشد، حدیث نفس براش پیش نیومد، غفر له ما تقدم من ذنبه، همه گناهانی رو که در پیش انجام داده است همه این گناه ها بخشیده می شود. بعضی از اهل علم میگویند که گناهان صغیره و گناهانی که حق الناس نیست، اما حق الناس رو باید حتما ادا کنند. و این خلاصه وضو بود. اما اینکه ما چقدر یعنی وضومون رو طبق وضوی پیامبر علیه السلام میگیریم، این خیلی مهم هست. یکی از قضایی که مهمه وضوی پیامبر علیه السلام درش رعایت شده، اون هم موضوع اول نیته. خیلی از اشتباه رایجی که وجود داره، خطای رایجی که در وضو گرفتن وجود داره اینه که تلفظ کردن به نیت. یعنی بعضی از مردم لفظ نیت رو میگه من نیت کردم که وضو بگیرم، این وضو رو نمیدونم برای نماز فرض بگیرم، برای نماز، اصلا تلفظ نمیخواد.
وضو نیت نمیخواد که تلفظ کنی، بعد نیت در دلت باشه این کاری که تو داری میکنی داری وضو میگیری، آب بازی که نمی کنی، آب برای خنک کردن خودت که نیست. یعنی تفاوت یک عبادت با یک عادت با یک فعل دیگر این هست که نیتش مختلفه. نیت وضو گرفتن گذشته از این که کیفیتش هم مشخصه متفاوته، باید حتما نیتش هم متفاوت باشه، که در اینجا نیتش باید حتما متفاوت باشه و نیازی نیست که نیت رو به زبان بگیم. همونطوری که اهل علم گفتند که النیت محلها القلب، و محل نیت، جایگاه نیت قلب نه زبان، به همین خاطر نباید به زبان بگید. و خطای رایجی است که خیلیا نیت وضو رو به زبان میگن، بلکه باید اون رو در دل گفت. خطای دومی که بعضی مرتکب میشن بسم الله رو نمیگن در اول. یکی از سنت‌های مهمی که وجود داره گفتن بسم الله هست و لازم هست که در ابتدای وضوتون بسم الله بگید و نام خدا را ببرید، با نام خدا شروع کنید. شیخ اولا در نزد جمهور اهل علم میگه التسمیه فی اول الوضوء سنة عند الجمهور. جمهور اهل علم میگن سنت بسم الله گفتن. بعضی از اهل علم نمیگن سنت، میگن واجبه که قبل از این که شروع کنی وضو رو بسم الله رو بگی. اما کسی که من تعمد ترکها وهو يعلم الحكم الشرعي فينبغي له ان يعيد الوضوء. بعضی از اهل علم میگن که اگه کسی عمدن بسم الله رو ترک کنه در اول و با عمد این کارو کرده باشه و نماز خونده باشه، باید حتما وضوش رو تکرار کنه، در نتیجه نمازش باید تکرار کنه. بعضی میگن حداقلش اینه که بدون اینکه از این احتیاط کرده باشه و از اختلاف اهل علم خودشو نجات داده باشه. اونا اختلاف کردن، درسته جمهور میگن سنته، بعضی میگن واجبه، ولی دیگران میگن که برای خروج از اختلاف و احتیاط کردن بهتر نماز رو تکرار کنه. میگه در حدیثی اومده از رسول الله علیه السلام، بعضی از اهل علم گفتن این حدیث ضعیفه، ولی خب من لفظش رو برای شما میخونم. فرمود لا صلاة لمن لا وضوء له، کسی که وضو نگیره نمازش باطله. این درسته، شکی درش نیست. ولا وضوء لمن لم یذکر اسم الله علیه، و کسی هم که بسم الله نکنه وضو نداره. پس این رو گرچه حدیث ضعیفه، ولی بعضی از اهل علم این رو محجه و دلیلی قرار دادن برای اینکه حداقل گفتند این حدیث با توجه به شواهد دیگری که داره تقویت میشه و قابل قبوله. و گفتن بسم الله حداقل کلامی که وجود داره این سنته. پس ترک اون یک خطای رایج و یک خطا و اشتباه شایعی است که مردم خیلی وضو میگیرن بدون اینکه بسم الله بگن، یا حتی قبلش دستشون رو نمیشونن. در حدیث گفت که 3 بار دستش رو شست، بعد شروع کرد به آب به دهن زدن، بعد آب بینی، بعد یعنی استنشاق کردن، بعد شروع کردن بقیه ارکان وضو رو انجام دادن. خطای دومی که وجود داره و خطای رایجیه خیلی انجام میدن، اینه که در شستن هر عضوی یه دعایی میگن. حالا شما نگید که دعا خوبه، دعا خوبه حتما، ولی آیا پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که داشت مثلا آب به دهنشون میزدن، مزمزه میکردن، آیا دعا میکردند؟ آیا وقتی که بینیشون رو میشستن و استنشاق میکردن دعایی میکردند؟ آیا وقتی که صورتشون رو میشستن دعا میکردند؟ در بعضی از کتب اومده، از جمله کتاب فکر کنم احیاء علوم الدین اومده و در کتاب کیمیای سعادت هم اومده، میگه که این دعا رو گفتن که وقتی که آب میزنه به صورتت بگو اللهم بیض وجهی یوم تبیض وجوه و تسود وجوه. خدایا روی منو سفید کن روزی که روی کسانی در روز قیامت سفید و کسانی سیاه می شود. و وقتی که دستش رو میشست میگفت که اللهم یمن کتابی، و دست چپش رو میشست میگه اللهم یسر حسابی. و اینها دعای قشنگی ها، ولی این دعاهای قشنگ خلاف سنته. این دعاهای قشنگی که اومده جاش اینجا نیست. این دعاها رو اینجا گفتن خلاف سنت است و از خطاهای رایجی است که وجود داره. به خاطر همین نباید این دعاها رو در وقت وضو این دعاها رو بگیم که این دعاها خودشون خطاهای رایجی هستند و انسان مؤمن باید از اینها دوری کنه. و اما موضوع دیگری که وجود داره، موضوع در دعایی است که انسان بعد از و دعای واردی هست و ثابت شده
دعای واردی است که میگه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله اللهم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطهرین و تا آخر این دعا. در بعضی گفتن واجعلنی من عبادک الصالحین. و این دعا حدیثی است که در سنن نسائی اومده، صحیحه. همچنین دعای دیگری که وجود داره دعای چیز هست، سبحانك اللهم و بحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک و اتوب الیک. این دعاها وارده، این دعاها صحیحه، اما دعایی در اثنای وضو گرفتن وارد نیست. همونطوری که لجنه دائمی فتوا که تابع هیئت عالم اسلامی هست، این گفتن این بدعت و وارد نیست. و دعاهایی که در اثنای وضو میاد یعنی کی؟ یعنی وقتی که دست میشوری، صورت تو میشوری، دست راست، دست چپ، پا، مس سر، هر کدوم از اینها رو انجام میدی دعا بخونی، این وارد نیست، اما دعای آخر وارده. موضوع سوم، خطای رایج چهارم ببخشید، این هست که بعضیا از جمله خطای رایج این هست که برای هر وقتی، برای هر نمازی وضوی جدیدی میگیرند، در حالی که میتونن با وضوی قبلیشون هم نماز بخونن. کسی فکر کنه که باید برای هر نمازی یه وضو بگیره و دلیلشون هم این بوده که گفته خداوند فرموده اذا قمتم الی الصلاة فاغسلوا وجوهکم، در نتیجه پس باید تجدد وضو کنیم، برای هر نمازی وضو بگیریم، در حالی که این گونه نیست. پیامبر اکرم علیه السلام با وضوی قبلی نماز خوندن، با وضویی که قبلا گرفتن با همون وضو داشتن، وضوشون باطل نشده، نمازشون رو خوندن و نیست در هیچ جا که اومده باشه که باید حتما یه بار دیگه وضو بگیرن. این یه موضوع دو. یا خطای رایج دیگر این هست که هر کسی که وضوش باطل شد میره فکر میکنه الزامی باید حتما بره دستشویی، دوباره حتما طهارت بگیره و استنجا کنه. نه، اگه نیاز داشتی میری دستشویی. نه اینکه کسی فکر کنه بعد حتما بعضیا میگن طهارت کردن و وضو، طهارت و وضو. طهارت یعنی همون اینکه استنجا کنه، کسی بره دستشویی خود بدنشو بشوره بعد از قضای حاجتش، این استنجا یا همون طهارت میگن. خب این زمانی لازمه و واجبه که شما نیاز داشته باشی بری دستشویی، نیاز داشته باشی یا قضای حاجت کنی بعد خودتو بشوری. اما اینکه نیاز نداشته باشی بری دستشویی، یا کسی به خاطر اینکه اگر وضوش باطل یا نیاز داره میره دستشویی، اما غیر از باد چیزی دیگری از او خارج نمیشه، برای خارج شدن باد نیازی نیست بدنتو بشوری، چون هیچ نجاستی از بدن تو خارج نشده، یه بادی بوده خارج شده رفته و این وضو رو باطل میکنه، ولی باعث نمیشه که لازم بشه که شما حتما استنجا کنید، یعنی با آب اعضای تناسلیتون رو بشورید. چنین چیزی خطای شایعی است که وجود داره و چنین چیزی وجود نداره. همونطوری که ابن قدامه در کتاب المغنی میگه لیس فی الریح استنجاء لا فی کتاب الله ولا فی سنت رسول الله. میگه در هیچ جا نیومده که باید حتما اگه کسی بادی ازش خارج شد باید حتما استنجا کنه. موضوع سومی یا موضوع پنجمی که وجود داره در بحث وضو گرفتن، عدم وضوش کامل نیست. کسی که اسباغ وضو نداره، اسباغ وضو یعنی کمال وضو، وضوی کامل گرفتن، تمام اعضای وضو رو آب بگیره. یعنی اگه عضوی از عضو بدن که صورتت هست، از جایی که محل رویدن مو هست تا چونه و پایین و از این طرف تا گوش راست تا گوش چپ، این میشه مکانی که باید بشوری. اگه کسی وضو میگیره ولی آب رو همینطوری میزنه به دور و بر چشمش و بینیش، اما پیشانیش رو نمیشوره، طرف گوشش رو نمیشوره، یعنی آب به این دو طرف لاله گوش یا کناری گوش نمیرسه، این کسی که اینجوری وضو میگیره وضوش باطله. یا آب فقط میاد از صورتش رو، بینیش و صورت چشماش رو میشوره، اما چونه هاش رو نمیشوره، چونه‌ش رو و گونه هاش رو مثلا آب نمیزنه و این وضو بهش نمیگن وضوی کامل. این وضو نه، اسباغ الوضوء جزو واجبات هست. که ببینید من در حدیثی از رسول الله علیه السلام براتون بخونم، میگه قلت یا رسول الله اخبرنی عن الوضوء. این رو لقیت ابن صبره میگه، لقیت ابن صبره این رو میگه که میگه یا رسول الله من به وضو چجوریه؟
پیامبر فرمودن اسبغ الوضوء، اولین حرفی که زد گفت که وضو رو کامل بگیر. و خلل بین الاصابع، بین انگشتات رو دست اینطوری تخلیل اصابع بکن. و بالغ فی الاستنشاق الا ان تكون صائما، و در استنشاق مبالغه کن، زیاده روی کن. استنشاق یعنی آب بینی زدن، آب رو بزنی بینی تا بالا ببری. میگه این کار رو بکن، مبالغه کن، مگه اینکه زیاده این کار انجام بده، مگه اینکه وضو باشی، اگه روزه باشی. اگه روزه بودی این کار لازم نیست. پس وضو مهمه و نقطه مهم این هست که این وضو کامل باشه، همه اعضای جوارح رو بشوری. بعضیا مثلا میبینی پشت پاشو نشسته، یا آب رو کامل نزده، فقط قوزک پاش نشسته، آرنجاشو نشسته. اگه کسی اینکوری کامل وضو نگرفته وضوش باطله. و خیلی هستن که خیلی عجله این کارو میکنن و درست میگه خب آبتنی که نمیکنی. درست آبتنی نمیکنی، با همون یه ذره آب رو که میگیری از جایی که رویش مو هست تا چونه و از این طرف دو طرف گوش باید کامل در صورت شسته بشه. دستا رو باید کامل بشورید، بین انگشتان تو اینطوری به هم بزنی، آب برسه به آرنج و آرنج رو هم بشوری. در مورد مس سر هم، مس کامل سر سنته، اما مس بخشی از سر هم اجازه دادن بعضی از اهل علم. گوش ها هم جزو از سر حساب میشه، مس گوش ها هم جزو مس سر هست، گرچه بعضی از اهل علم میگن واجب نیست. این تقریبا بهش میگن اسباغ وضو. اسباغ وضو یعنی وضو تو کامل بگیری و چیزی ازش باقی نمونه. به خاطر این کسانی که وضوشون کامل نیست، در حدیث پیامبر فرمود ویل للاعقاب من النار، وای به حال کسانی که از اعقاب یعنی پشت پاشون رو نمیشورن. یا یکی اومد نماز بخونه، پشت پاشو نشسته بود، گفت که شروع کرد نماز خوندن. پیامبر گفت چیکار میگی؟ نماز میگه. گفت برگرد برو وضو بگی، وضو نگرفتی، پات نشستی پات رو. و پیامبر ایشون رو رد کرد به خاطر اینکه وضوش رو کامل نگرفته بود، به خاطر اینکه بخشی از پاش به اندازه، بعضی از علم میگن به اندازه یک سکه اگر از اعضای وضو شسته نباشه وضو باطله. باید برگردی از اون عضوی که اینجوری شسته دوباره اون رو بشوری و بعد اون رو هم ادامه بدی و تکمیل کنی. این گونه رو وضوت کامل میشه. وقتی که وضو کامل نبود نمازت هم درست نیست و این موضوع مهمیه، باید حتما ببینیم. پیامبر اکرم علیه السلام در حدیثی که اومده در میگه از ابو هریره شنیدم گفت که کان یمر بنا والناس یتوضؤون من المطهره قال اسبغوا الوضوء. پیامبر در میرفت پیش اونایی که داشتن وضو میگرفت و بهشون میگفت وضو رو کامل بگیرید. فان ابا القاسم قال علیه السلام ویل للعقاب من النار. این ابو هریره این کار رو میکرد. میگه پیامبر فرموده که وای بر آنانی که پاهایشون رو نمیشورن از آتش جهنم. به انتهای برنامه رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.